کنون ای خردمند ارج خرد، بدین جایگه گفتن اندر خورد. خرد بهتر از هرچه عزت داد، ستایش خرد را به از راه داد. خرد رهنمای و خرد دلکشای، خرد دست گیرد به هر دو سرای. کسی کو خرد را ندارد زبون، چه دیدار یابد به شاخ سخون. خرد افسر شهریاران بود، خرد زیور نامداران بود. خرد زنده جاودانی شناس، خرد مایه زندگانی شناس. از او شادمانی از اویت غم است، از اویت فزونی از اویت کم است. خرد تیره و مرد روشن روان، نباشد همه شادمان یک زمان. چه گفت آن هنرمند مرد خرد، که دانا ز گفتار او برخورد. کسی کو خرد را ندارد ز پیش، دلش گردد از کرده خویش ریش. هوشیوار دیوانه خواند ورا، همان خویش بیگانه خواند ورا. از اوی به هر دو سرای ارجمند، گسسته خرد پای دارد به بند. خرد چشم جان است چون بنگری، تو بی چشم شادان جهان نسپری. نخست آفرینش خرد را شناس، نگهبان جان است و آن سپاس. ستای تو گوش است و چشم و زبان، کزینت رسد نیک و بد بیگمان. خرد را و جان را کی آرد ستود، وگر من ستایم کی آرد شنود. حکیما چو کس نیست گفتن چی سود، از این پس بگو کآفرینش چی بود. توی کرده کردگار جهان، شناسی همه آشکار و نهان. همیشه خرد را تو دستور دار، بدو جانت از ناسزا دور دار. به گفتار دانندگان راه جوی، به گیتی بپوی و به هر کس بگوی. ز هر دانش چون سخن بشنوی، از آموختن یک زمان نغنوی. چو دیدار یابی به شاخ سخن، بدانی که دانش نیاید به بوم.